سلام دوستای عزیز، خوش آمدید به یک ویدیو نه. دوستان امروز ما یک وبسایت اعلام کردم به نام ریبل هستم. دوستا این NFT یک کانسپت نو است در داخل مارکت کریپتو. دوستو در اینجا که کسایی که میخواین که NFT خود سودا کنن یا بخرن، در اینجا دوستا این مارکتش هسته. کسایی که NFT میخرن، کسایی که سودا میکنن دوستا، این یک مارکت است. پیش از او دوستا یک احوال مارکت بگیرم. فعلا مارکت به چی حال است دوستا؟ اگر ویدیو را تالی را لایک نکردین، یک لایک لازمی بکنید و چنل را سابسکرایب کنید و به همراه دوستانتان شیر کنید. دوستا اول مارکت هم میبینیم مارکت چی حال است. اگر بیت کوین هم ببینیم 65940 دلار و اتریوم 4713 دلار. دوستا بی ان بی کوین هم دیده میتونین 659 دلار است. دوستا تقریبا اگر شیپ کوین هم گپ بزنیم دوستا، شیپ کوین هم مقدر فرق نیامده، بالکل در سایت ویست دوستا. بعد از 405242. خب میریم طرف تاپیک خود دوستا. ما در یک وبسایت موجود هستم به نام ریبل هستم. اینجا شما میتونین هم NFT بخرین و سودا کده هم میتونین دوستا. خیلی زیاد در اینجا پیسه جور میشن. کسایی که NFT جور کدن و NFT اپلود میکنن، چی او عکس باشه، چی او گیف باشه، چی او ویدیو باشه، دوستا عزیز خیلی خیلی زیاد مردم پیسه پیدا کردن. در اینجا اگر میبینیم دوستا تقریبا تاپ کلکشن در یک روز، یعنی چقدر مردم سودا کردن، یعنی چقدر چیزا سودا شده در یک روز دوستا. در اینجا اگر ببینیم تقریبا یعنی تقریبا 7 میلیون یکی تقریبا 20 میلیون دلار چیزا سودا شده. این چیزا این هم دیده میتونین در تاپی هست، در دوم نمبر، سوم نمبر. دوستا خودتون دیده میتونین چقدر، یعنی آخرش اگر سیل کنیم در اینجا 10,60,393 دلار سودا شده. این دوستا اگر این را یک ایلا کرده ببینیم دوستا، ای چیزا را اپلود کرده ایست دوستا. در اینجا ای اپلود کرده این چیزا یک کارتون جور کرده، میگه قیمتش چند است؟ 0.50 اتریوم هست دوستا. یک اتریوم فعلا اگر قیمتش ببینیم 4700 دلار از دوستا. در اینجا میگه که اینمی کارتون که انداخته، میگه کارتون امی کارتون قیمتش که هست فعلا 0.5 اتریوم، یعنی نیم اتریوم قیمتش مانده دوستا. در اینجا اگر ببینیم یک اتریوم قیمتش است. در اینجا ای صرف این چیزا ببینین دوستا، چقدر گپ است. چه کسی که جور کرده قیمتش چند مانده؟ 20 اتریوم و یک دفعه سودا شده. ای هم یک دفعه سودا شده، ای دیگهش هم یک دفعه سودا شده. تمامش دیده میتونین دوستا یک دفعه سودا شده این چیزا. خب یعنی چقدر از این چیز پیسه پیدا کرده باشن دوستا. این نفری که مثال اپلود کرده دیده میتونین. و دیگه یکی دیگه ایش ببینیم، مثال ایرا ببینیم در این قسمت اگر ایرا اعلام کنیم این نفر کی است. در اینجا دوستا دیده میتونین یک عکس هست، تقریبا عکس هست به نظر من، یعنی 5.6 اتریوم، یعنی 5.6 اتریوم میگه قیمتش است. یعنی 5.6 اتریوم اگر در اینجا ضرب بزنیم چقدر دلار میشه؟ 5.6 ضرب 4700 دلار اگر ضرب بزنیم دوستا تقریبا 26320 دلار صرف یک عکس است دوستا. دیده میتونین در اینجا این قیمتش مانده 7.5 اتریوم و اینجا مانده 8.5 اتریوم دوستا. این قیمتش سیل کنین، این چیزا را سیل کنین. یک کارتون است، یک عکس است. در اینجا دوستا دیده میتونین 12 اشاریه، یعنی تقریبا 13 اتریوم قیمتش است دوستا. 13 اتریوم گفته قیمتش است. در اینجا در زیر باز بیت هم لگانده. بیت شروع میشه از 0.02. این خودتان دیده میتونین دوستا. یعنی از این وبسایت مثال کسایی که کار گرافیکس هم میکنن، کسایی که میخواین که کارهای مثال تو آرت هم میکنن، این چیزها را که کسایی که میکنن میتونن از این جایی که هست عکسای خود یا ویدیو خود یا چیزای خود اپلود کنن و از اینجا
پیسه جور کنه. دوستا ای چطور میتونیم ایرم ما یک براتون نشان بدم. خب لازم است که باید شما متاماسک والت داشته باشین دوستا. در اینجا متاماسک والت لازم است دوستا. در اینجا باید که متاماسک والت داشته باشین. در اینجا با همراه اکانت تان را باید که کلیک کنین. باید در اینجا کنکت باشه متاماسک والت تان. اگر متاماسک والت اگر نمیفهمید چه رقم جور میشه دوستا، در گوگل و در یوتیوب سرچ کنین، زیاد ویدیو هست دیده میتونین، باز جور کرده میتونین دوستا. خب در اینجا وقتی که ما اکانت جور کردیم، بعد از او کی هست در اینجا متاماسک والت خود چی میکنیم؟ کنکت میکنیم. بعد از کنکت کردن دوستا ایرا تقریبا در اینجا اگر بخوایم که یک ویدیو اپلود کنیم یا NFT خود بلگانیم در سودا کردن بلگانیم، مثل که امروز از یک دوست ما یک عکس گرفتم و او عکس هم به نظر ما اپلود کردم. اگر دیده میتونین دوستا، شاید یگان روز دیگه نشان میتم بریم. اینجا دوستا یک ما فعلا یک ای عکس یک دوست ما روان کرده بود، ایره در سودا انداختیم. امروز تقریبا در پیش ما شش روز نو اپلود کردم، یعنی تقریبا بعد از 7 روز اکسپایر میشه دوستا. قیمتش ماندم یک عکس، قیمتش ماندم یعنی 0.1 اتریوم، یعنی تقریبا 459 دلار میشن دوستا. کو ببینیم که سودا میشه نمیشه. و تقریبا دی ما که اپلود کردم تقریبا 140 دلار از ما در اتریوم فیس کارت کرده دوستا. 140 دلار از ما فیس کارت شد. اگر سودا شوه خیلی خوب است، سودا نشد قسمت است، ماندگی است در اینجا دوستا. فعلا ما صرف یک چیز اپلود کردم دوستا. شما هم میتونین از اینجا چیزای خود اپلود کنین و از اینجا پیسه جور کنین دوستا. اینجا دیده میتونین عکس هایش هستن، عکس هم اپلود کرده میتونین و دیگه کدام چیزی را که دلتون میخوای اپلود کرده میتونین. خب از اینجا پیسه جور کرده میتونین. اپلود چه رقم میکنین؟ در سر کرییت کلیک میکنین، در اینجا سر سینگل کلیک کنین. اینجا میخواین که در اینجا چه PNG GIF WEBP MP4 MP3 باید این چیزها رو اپلود کرده میتونین. باید 100 MB باشه. اینجا فایل چویس کرده چیزی که میخواین او را اپلود میکنین و در اینجا فیکس پرایس میمانین، یا که بیرز میلگانین یا که برای تایم میلگانین که نه تایم مثال ما دمیقه تایم باید که باشه. خب در اینجا چیش میتین اتریوم میخواین دیگه کوین سلکت میکنین و در اینجا سرویس فیس 62.50%. خب اینجا باز مثال ما ایره کلیک میکنیم که ریبل، یعنی این چیزا را که جور میکنین باز خیلی وقت میگیره. در اینجا کلیک میکنیم، باز نامش نوشته میکنین، دیسکریپشن نوشته میکنین. باز در اینجا که مثالی 10% مطلبش این است که از چیز شما را دیگه کس اگر سودا کنه آیا شما چقدر فیس میگیرین، من مطلب کمیشن چقدر میگیرین چیز شما را که دیگه نفر را سودا کنه. ما در اینجا نوشته کردم که 10%. 10% و با کرییت آیتم میکنین. در اونجا باز از متاماسک چیزتون میخواه. مثال ما در اینجا اگر یک عکس ببینیم اگر باشه ما برای شما نشان میتونم دوستان که از اینجا ما چطور میتونیم سودا کنیم. مثال اینجا این عکس دیگه دوست ما سروان کرده، ایره میخوایم که سودا کنم دوستان. وقتی که در اینجا ماندم اینجا بیرز را میزنیم، در اینجا در نامش چیزی نوشته میکنیم دوستا. ما نوشته میکنیم که امان آرتس نوشته میکنیم. در دیسکریپشن نوشته میکنم دوستا. چی نوشته کنم که دوستا در دیسکریپشن چیزی که درباره only for you نوشته کردم و اینجا که وقتی که کلیک شو مور کنین
و کرییت آیتم کنین دوستا. وقتی که این اپلود میشه دوستا، فعلا ما در اینجا تقریبا از اینجا سایل کنین میخواه که این آدرس هست، باید که ساین این شوم. از اینجا باز از اکانت ما باید اینو پیسه کات کنم. مثال در اینجا اپلود وقتی کلیک کردم ساین این دوستا این لگیده و دومی چیز هم لگیده. دیده میتونین دوستا، ما ایره در تویتر هم شیر میکنم که باید اکانت بخرم. گیس فیس کی میلگه دوستا، این لازم است پیش میلگه دوستا، که از پیش ما چیزی که فیس بود دوستا این ای رقمش خودتون اپلود کرده میتونین دوستا. وقتی که اپلود کردین دوستا در اینجا شو میکنه که شما یه چیز اپلود کردین و ایره شما سودا کرده میتونین دوستا. اگر کسایی که در اینجا نوشته کردن در اینجا برس ما قیمت شما 0.1 اتریوم. امیدوارم که ویدیو خوشتان آمده باشه دوستا. ویدیو خوشتان آمده باشه لایک کنید، به همراه دوستانتان شیر کنید و چینل سابسکرایب لازم کنید دوستا. خداحافظ.